سلام به شنوندگان گرامی، در این قسمت برنامه گفتگوی داریم با آقای دکتر دیوید شیهان، وکیل دفاعی دادگاه‌های کالیفرنیا. برای حل مسائل حقوقی خود با تلفن 818-444-44-44 تماس حاصل فرمایید. آقای دکتر شیهان، به برنامه امروز خوش آمدین. یکی از سرویس هایی که من برای مشتری خودم آفر می کنم اینه که من براشون کتاب می نویسم. البته من کتاب ها رو فقط به زبان انگلیسی می نویسم و بیشترین کتاب هایی که نوشتم برای وکلای دیگه نوشتم، چون بعضی از این وکیلا می خوان به نام خودشون یک کتابی منتشر بشه و من اینا رو می نویسم بهشون می دم. ولی اگه شما در کارهای دیگه هم هستین، من می تونم براتون کتاب بنویسم. کتاب نوشتن چندین مزایا داره. شماره یک اینه که شما میتونید افتخار کنین که من یک کتاب نوشتم و من یک نویسنده‌ام. شماره دو اینه که شما میتونید بگین که آره، من در این مسئله تخصص دارم. مثلا اگه شما یه دکتر پوست هستین و یک کتاب مینویسین به نام خودتون، میتونید بگین که من این دو مسئله رو خیلی خوب واردم. وقتی یه مریضی میاد به مطبتون، میتونید این کتاب رو بهش بدین کاره من همچین کتابی نوشتم. این باعث میشه شما بتونین از مریض خودتون بیشتر پول بگیرین به خاطر این کتاب نوشتین. همین مسئله برای یه حسابداره که کتاب بنویسه و میتونه برای اون حسابداری از مشتری خودش بیشتر پول بگیره. یکی از مهمترین مزایای کتاب اینه که شما برای همیشه از خودتون دارین یه چیزی به ارث میذارین. ما امروز داریم وارد دنیای اینترنت میشیم. تقریبا همه چیز داره وارد اینترنت میشه. الان شما میتونید برید توی اینترنت و تمام کتابای حافظ، سعدی، نظامی، فردوسی، همه کتابا داره وارد اینترنت میشه در سطح جهان. کتابی هم که من برای شما مینویسم، من گارانتی میکنم که توی اینترنت خواهد بود. یعنی وقتی شما میدین سرچ میکنید، اسم خودتون رو در میاد که شما نویسنده این کتاب هستین. علاوه این که من گارانتی میکنم که این کتاب شما منتشر بشه. من کتاب کارخونه های انتشار میشناسم که گارانتی میکنم این کتاب شما رو منتشر کنن. علاوه این که این کتاب میتونه برای شما یه منبع درآمدی باشه. مثلا شما اگه بیان 5000 نسخه از کتاب خودتون رو به قیمت 20 دلار بفروشین، یعنی شما 100000 دلار اینجا درآمد داشتین. نوشتن کتاب مزایای بسیار زیادی داره، مخصوصا این که ما داریم وارد دنیای اینترنت میشیم. 50 سال دیگه، 100 سال دیگه، نوه شما میتونه توی اینترنت بره چک کنه و ببینی که آره، شما همچین کتابی نوشتین و این برای همیشه باقی خواهد. 818-444-44-44 تلفن به یاد ماندنی، 818-444-44-44 818 همش 4. گفتگوی داریم با آقای دکتر دیوید شیهان، وکیل دفاعی دادگاه‌های کالیفرنیا. در برنامه امروز در مورد domestic violence صحبت خواهیم کرد. domestic violence اگه بخوام به فارسی ترجمه کنیم میشه خشونت خانوادگی. در اول این قسمت من میخوام بازیکنان اصلی این جنایت رو به شما معرفی کنم. معمولا بازیکنان اصلی این جنایت یک شوهریه که داره خانومش رو کتک میزنه. البته domestic violence فقط کتک زدن نیست و من در چند دقیقه آینده خواهم گفت که domestic violence در کالیفرنیا به چه چیزایی میگن. ولی اینطوری که دارم بازیکنان رو معرفی میکنم فقط در مورد کتککاری میگم. بازیکنان اصلی این جریان اول یه شوهریه که خانمشو داره کتک میزنه. گاهی وقتا یه خانم شوهرشو کتک میزنه. البته خیلی ها اعتقاد دارن که خانم در حقیقت شوهرشو کتک نمیزنه، بلکه شوهر داره میاد که خانمو کتک بزنه. خانم در دفاع از خودش آقا رو مجروح میکنه. در قسمت بعدی یک شوهر بچه یا بچه های خودشو کتک میزنه. در قسمت بعدی یک خانم بچه یا بچه های خودشو کتک میزنه و بالاخره در قسمت بعدی این جریان اون زن و شوهر پدر و مادر خودشونو کتک میزنن.
این معمولا موقعی اتفاق میفته که اون پدر و مادر اون افراد یه ثروتی دارن، یا پول دارن یا زمین و خونه دارن، و اون زن و شوهر به اونا میگن که شما پولاتون رو به ما بدین یا اون زمین و خونه رو به نام ما بکنین. اون پدر و مادره نمیخوان زمین و ثروتشون رو به اونا بدن، برای همین اون زن و شوهره اون پدر مادرشو کتک میزنن. البته من موقعی که میگم یه زن و شوهر، این همیشه زن و شوهر نیستن، چون طبق قوانین کالیفرنیا حالا خیلی وقتا مثلا دو تا زن یه رابطه عاشقانه دارن و بین اینا ممکنه دومستیک وایلنس انجام بشه. گاهی وقتا دو تا مرد با هم دیگه زندگی میکنن و یه رابطه نزدیک دارن. گاهی وقتا دومستیک وایلنس بین اینا انجام میشه. ولی به طور کلی اینا یک روابط خانوادگی دارن و در این روابط خانوادگیشون یه خشونت‌هایی وجود داره که ما به اینا میگیم دومستیک وایلنس. دکتر دیوید شیهان، وکیل دفاعی 44-818-444-44-44، برای مشکلات قانونی خود با دفاتر حقوقی 44 تماس حاصل فرمایید. 818-444-44-44-44. در این قسمت من میخوام صحبت بکنم که اصلا دومستیک وایلنس چی هست. من صحبت کتک کردم، ولی فقط کتک کاری نیست. بعضی وقتا یه نفر در داخل خانواده سعی میکنه یه نفر رو مجروح بکنه یا واقعا مجروح میکنه، این یک نوع دومستیک وایلنس هست طبق قوانین کال. بعضی وقتا یه شوهری سعی میکنه که با خانم خودش سکس داشته باشه، ولی خانم نمیخواد سکس داشته باشه، این خودش یک نوع دومستیک وایلنس هست. شما اگه در ایران هستین، یک شوهر حق داره هر موقعی که دلش میخواد با همسر خودش سکس داشته باشه، چون طبق قوانین اسلام که قوانین ایران هستن، یک زن به شوهرش تعلق داره، یعنی یک شوهر صاحب زنش هست. ولی این قوانین اینطوری نیست در کالیفرنیا. در کالیفرنیا اگه شوهری میخواد با زنش سکس داشته باشه و زنه بگه من نمیخوام با تو سکس داشته باشم، اون شوهر حق نداره سکس داشته باشه، و اگه روی این کار اصرار بکنه این دومستیک وایلنس هست. و اگه واقعا این عملو انجام بده، نه تنها دومستیک وایلنس هست، بلکه قوانین تجاوز یا ریپ هم وجود داره. نتیجه این کار اینه که وقتی آقا این کارو میکنه، اگر اون خانم به پلیس زنگ بزنه، پلیس میاد و نه تنها برای دومستیک وایلنس، بلکه برای تجاوز و ریپ این آقا رو دستگیر میکنن و این آقا میتونه محکوم بشه. در اون موقع این آقا ممکنه برای اون ریپ یا تجاوز زندان بره، و نتیجه این اینه که وقتی از زندان میاد بیرون، این حالا باید یک registered sex offender باشه، یعنی وقتی یه جایی زندگی میکنه باید به اون منطقه اعلام بکنن که یه نفری که محکوم به ریپ یا تجاوز شده داره در این منطقه زندگی میکنه. وکلای دفاعی 44-818-444-44-44 با آقای دکتر دیوید شیهان در مورد هر گونه مسائل قانونی تماس حاصل فرمایید. 818-444-44-44-44 818-4. بعد از اون موقعی که یه خانم یا یه آقا ممکنه وضعیت رو این اتفاق بیفته، یه ترسی از این داشته باشه که به بدن این جراحتی وارد بشه، چون مثلا اون آقاه بهش میپره. بعضی وقتا زن و شوهرها مثلا توی خونه به هم دیگه بشقاب و قاشق و اینا پرت میکنن، این دومستیک وایلنس هست در کالیفرنیا. بعضی وقتا زن و شوهرها به هم دیگه حمله میکنن، این دومستیک وایلنس هست. بعضی وقتا به هم دیگه مشت میزنن، یا یه نفر به یکی یه سیلی میزنه. حتی موقعی که یه مرد میره و یا یه خانم میره و استاک میکنه، استاک یعنی این که توی ماشینش میشینه که ببینه این آقا کی داره میاد یا کی داره میره، یا این خانم کی میاد کی میره، اینا دومستیک وایلنس هست. بعضی وقتا هراس میکنه، یعنی فقط اذیت میکنه خانمشو، و
این گاهی شخصا این کار رو انجام میده، گاهی وقتا با تلفن. خیلی وقتا مردم زنگ میزنن و پشت تلفن به اون طرف یه چیزی میگن که طرف میترسه. گاهی وقتا مردم میان یه پیام میذارن. خیلی مواظب باشین وقتی برای دیگران پیام میذارین، چون این پیام داره ضبط میشه و وقتی این پیام ضبط میشه اون نفر میتونه پلیس زنگ بزنه و بگه که بله این پیام برای من گذاشته، و اگه در اون پیام یه تهدیدی باشه اون نفر میتونه دستگیر بشه. حتی شما میتونین برای یک نفر یک ایمیل بفرستین، اگه مثلا یه آقایی برای خانمش ایمیلی بفرسته یا یه خانمی برای شوهرش ایمیل بفرسته و توی اون ایمیل تهدیدی بکنه، پلیس میتونه بیاد و اونو دستگیر بکنه. بعض وقتا مردم وقتی با هم زندگی میکنن اون اشیاء خونه رو میشکنن یا خراب میکنن، اینم یه نوع دمستیک وایلنس هست. و بالاخره در کالیفرنیا حتی موقعی که یک نفر میاد آرامش فکری یک نفر رو به هم میریزه، این دومستیک وایلنس هست. دومستیک وایلنس در کالیفرنیا خیلی برادلی دیفاین شده، یعنی خیلی بازه و خیلی کارهایی که مردم میکنن شاملش میشه. آقای دکتر دیوید شیهان از وکلای دفاعی 44 مهمان عزیز برنامه ما هستند. شماره تماس 818-444-44-44 818-444-44-44 818 همش 4. دومستیک وایلنس معمولا در خانواده های اتفاق میفته که اون خانم سنش بین 20 تا 30 سالشه، خانمای جوان. دومستیک وایلنس در همه جاهای جهان تقریبا وجود داره، همه کشورها دارن، در آمریکا هست، در ایران هست، در کشورهای دیگه جهان هم هست. دومستیک وایلنس مربوط به تحصیلات هم نیست، آدمای خیلی تحصیل کرده در خانواده هاشون دومستیک وایلنس دارن. به حقوق و این سطح اقتصادی هم ربطی نداره، خانواده هایی هستن که خیلی فقیرن و دومستیک وایلنس دارن، خانواده هایی هستن که خیلی پول دارن و دومستیک وایلنس دارن. به مذهب هم ربطی نداره، خانواده هایی هستن خیلی مذهبی هستن، دومستیک وایلنس دارن. بعضی ها هستن که اصلا به خدا اعتقاد نارن، اونو هم دومستیک وایلنس دارن. اینو نمیشه دقیقا جدا کرد و این نشون میده که چقدر مسئله مشکلیه. در ادامه گفتگو با آقای دکتر دیوید شیهان از وکلای دفاعی 44، تلفن 818-444-44-44 818-444-44-44 تماس حاصل فرمایید. دومستیک وایلنس موقعی میفته که زن و شوهره دارن از همدیگه طلاق میگیرن. در جریان این طلاق مثلا آقای میگه من اینقدر پول بهت میدم، یا قانون میگه اینقدر پول بهت میدم، ولی خانم میگه که نه من بیشتر از این پول میخوام، یا بعضی وقتا اون آقای میگه آره قانون اینقدر رو میگه ولی من میخوام کمتر به تو پول بدم. در این موقع خانوما معمولا به پلیس زنگ میزنن و میگن که این شوهر من داره منو کتک میزنه، در حالی که همچین اتفاقی عملا نیفتاده. گاهی وقتی یه دعوای انجام میشه بین اینا، ولی این دعوا جدی نیست. مثلا ممکنه یه آقا بیاد دست خانمشو بگیره که مثلا حرفو نزن. در اون زمان اون خانم به پلیس زنگ میزنه و میگه که شوهر من داره دومستیک وایلنس انجام میده و پلیس فوراً میاد. در زمان حاضر تمام کانتی های کالیفرنیا دومستیک وایلنس رو خیلی جدی میگیرن. علت این کار اینه که در سالهای 90 آقای اوجی سیمسن اومد و خانم خودش رو کشت. به نظر میاد که چند هفته قبل از اون خانم اوجی سیمسن اومده به پلیس زنگ میزنه و میگه که این شوهرش داره حرفایی میزنه یا کارایی میکنه که اینو نگران میکنه. پلیس به این مسئله زیاد اهمیتی نمیده و بعدن این اوجی سیمسن اومد و خانم خودش رو کشت. موردایی که یک شوهر خانمش رو کشته زیادن، موردایی که یه خانم شوهرشو کشته خیلی در حقیقت زیادترن. خیلی خانوما شوهرشون در این جریان میان میکشن و این یکی از نتایج دومستیک وایلنس هست. با
پای سخن دکتر دیوید شیهان از وکلای دفاعی 44 نشستیم. تلفن تماس 818-444-44-44 818-444-44-44 به بحثمون ادامه میدهیم. خواهش میکنم بفرمایید آقای دکتر. وقتی یه خانمی به پلیس زنگ میزنه و میگه که شوهرم مثلا منو داره کتک میزنه یا منو داره تهدید میکنه و پلیس میاد، چند تا اتفاق میفته. اولا اینکه پلیس فوراً اون آقا رو دستگیر میکنه و میبره زندان. یه دستوراتی معمولاً وسیع دادگاه صادر میشه که این آقا دیگه حق نداره با خانواده خودش تماسی داشته باشه. طبق قوانین کالیفرنیا اون آقا دیگه حق نداره صاحب هیچ اسلحه‌ای باشه. اگر این آقا بعداً محکوم به دمستیک وایلنس شد، یه مقدار زندان میره و زنداناش هم الان خیلی زیاد شده، بستگی به این که این آقا چند نفر رو کتک زده، مثلا خانمشو یا خانم و بچهشو یا خانم و دوست بچه رو کتک زده، مدت زمان این زندان ممکنه 4-5 سال باشه. به علاوه اون یه مقدار جریمه باید بده، یه مقدار پروبیشن وجود داره. پروبیشن یعنی این که اون نفری که محکوم شده باید مرتب با اون سازمان زندان تماس بگیره و بگی که کجاست و کجا زندگی میکنه و از ایالت نمیتونه خارج بشه. کارهای دیگه که باید انجام بده اینه که اون نفر باید یه مقدار کلاس بره، این کلاس های انگر منیجمنت بهش میگن که یعنی خشونت خودش رو کنترل کنه، و یا کلاس های همین دمستیک وایلنس باید بره. خیلی وقتا اون نفری که محکوم به دمستیک وایلنس میشه اگر چایلد کاستدی داره، یعنی میتونه بچه های خودشو ببینه، اینو ازش میگیرن، دیگه حق نداره بچه های خودشو ببینه. و بعدن بعد از اینکه این کلاس ها و اینا رو میره، اگر میتونه ببینه به طور محدودی میتونه ببینه، یا مثلا بعضی وقتا حتی میگن یک سوپروایز باید باشه، یعنی یه نفر باید اونجا بشینه که ایشون بیا بچه هاشو ببینه در حضور دیگران. پای صحبت آقای دکتر دیوید شیهان نشستیم. برای اطلاع بیشتر با دفاتر حقوقی دکتر دیوید شیهان با تلفن 818-444-44-44 تماس حاصل فرمایید. 818-444-44-44 818 همش 4. دمستیک وایلنس حالتهای مختلف داره. گاهی وقتا همینطوری که بحث کردیم صحبت کتک زدنه، ولی همیشه اینطوری نیست. صحبت کردیم که گاهی وقتا یک آقا ممکنه حمله جنسی بکنه به خانمش، اینم فقط اینطوری نیست. بعضی وقتا مثلا خانما یک کاری میکنن که بچه ها از پدرشون بدشون بیاد و دیگه حاضر نیست بچه با پدر خودش صحبت کنه، چون مادره میاد یک کاری میکنه یا بچه ها رو قانع میکنه که این پدر خوبی نیست. این هم دمستیک وایلنس هست. بعضی وقتا آقایون یا خانما ممکنه مثلا پولا رو از خانم بگیرن یا از آقا بگیره و اجازه نمیده که این خانم یا آقا بتونه بره خودش بانک و به این حساب بانکی دسترسی داشته باشه. اینم یک نوع دمستیک وایلنس هست. بعضی وقتا هیچ کتکی مطرح نیست، ولی اون آقا یا اون خانم حرفایی میزنه که باعث میشه که اون نفر دیگه احساس بکنه که من آدم خوبی نیستم. اینم دمستیک وایلنس هست. در کالیفرنیا دمستیک وایلنس خیلی براد هست، یعنی خیلی پهن واس شده، برای همین خیلی کارهایی که مردم میکنن با هم دیگه اینا دمستیک وایلنس میتونه شناخته بشه. وکلای دفاعی 44 در دادگاه های کالیفرنیا، دکتر دیوید شیهان 818-444-44-44 818-444-44-44 818 همش 4. دمستیک وایلنس یک مسئله خیلی پیچیده است و نمیتونین انتظار داشته باشین که در نیم ساعت من بیام این مسئله رو برای شما حل بکنم. من فقط میخواستم در مورد این مسئله به شما یه اطلاعاتی بدم. اگه شما حرفای منو گوش میکنین و فکر میکنین که من باید به یه پلیس زنگ بزنم چون خانمم
یا شوهرم داره این کارا رو انجام میده، شما اشتباه میکنین. خیلی وقتا همون زنگ زدن به پلیس باعث میشه که اون نفر بیاد شما رو بکشه. این اتفاق افتاده. اگر به صحبتهای من گوش میکنین و فکر میکنین که من نباید به پلیس زنگ بزنم، بازم اشتباه میکنین، چون خیلی وقتا نفرهایی که به پلیس زنگ نمیزنن کشته میشن. درچه من نمیتونم به شما بگم که شما چی کار بکنین، من فقط دارم به شما میگم که این مسئله خیلی پیچیده است. راه های زیادی وجود داره. من فقط میخوام از شما خواهش بکنم که این مسئله رو بیشتر بررسی بکنین، با یه نفر که بهش اعتماد میکنین صحبت بکنین. یه برنامه هایی وجود داره به نام 12-step program، یعنی برنامه های 12 قدمی. برای domestic violence هم یه چند تا از اینا وجود دارن. آیا خوبه شما بدین اونجا؟ من فکر میکنم به ضرری نمیرسونه به شما. شما باید با یه نفر فقط صحبت کنین و ببینین که بهترین راه برای شما چیه. این تصمیم رو ولی فقط خود شما میتونین بگیرین. به نظر من خیلی مردم در برخورد خودشون با افراد جامعه خیلی منطقی هستن. یه نفر غریبه رو میبینن و خیلی منطقی برخورد میکنن باهاش. با کارفرمای خودشون یا با کارمندای خودشون خیلی منطقی هستن، ولی وقتی نوبت همسر خودشون میشه همه منطقشون رو از دست میدن. این یکی از مشکلات اصلی domestic violence هست. من در بحث امروز درباره domestic violence به عنوان یک مسئله حقوقی با شما صحبت کردم. من نمیتونم به شما بگم که شما باید چی کار بکنید، من فقط یه مسئله قانونی رو دارم بحث میکنم. ولی اگر شما مشکل دارین از لحاظ قانونی در کالیفرنیا، در لس آنجلس، من میتونم بهتون کمک کنم. من امیدوارم همه شما با عشق کامل با هم زندگی کنین. برای همتون آرزوی خوبی و سلامتی دارم. روز خوش. برنامه کارشناسان در اینجا به پایان رسید. برای اطلاع بیشتر با دفاتر دکتر دیوید شیهان 818-444-44-44 تماس حاصل فرمایید. تا برنامه بعد، روزتان خوش.